خب بریم مرحله آخر رو هم پیاده سازی کنیم. در واقع این قسمت رو داینامیکش بکنیم، این ریکوست سئو رو هم اوکیش بکنیم، برقش بمونه برای اول. فکر کنم فردا هم حالا مثلا بیام قسمت روانت رو بگیرم، بقیه باشه حالا روزای دیگه که کارهای دیگه هم هست. خب دیگه الان همه چی اوکیه، میبندیمش، همه دیتاشو گرفتیم، آپدیت همه چیش درسته، آپدیت کلیتش همه چی اوکیه. بریم سراغ پیاده کردن روی فرانت. میام و توی واسه پاشال روی اسلایدر و روی فرانت هم کنترلر و میام اینجا. خب اسلایدر رو همش میخوام دیگه، اسلایدر دالرش هم میذاریم، اسلایدر آل و مقدار خب تموم شد. بیام روی این قسمت حالا فوریش بردازیم. نگاه کنید اینجا خب این عکس ها دارن تکرار میشن، میاد اینجا فوریچ رو میذارید. خب فورلس نمیخوایم بذاریم که مثلا عکس خالی بمونن، چون اصلا عکس های ما نال نیستن، اصلا نالیبل نمیبریم ترکشون کنیم. من میام اینجا میگم فوریچ اسلایدر و این سه تا عکس ها رو که دوتاشو پاک میکنیم مثلا هیچی. این از این و این از فرانت میگرفتم، این مسیر فرانت نخواهد بود. asset images سلایدر و کانکت میکنید مقدار آیتم سلایدر رو. خب آلتش رو هم همینطور آیتم مقدار آلت سلایدر. تموم شد. این آلتش و اینا مقادیرش قرار میگه. بریم تا اون پایینی بریم ببینیم اجرا میشه یا نه، اعمال میشه یا نه. یه رفرش بکنیم، هیچ اروری هم نداد و به همین زیبایی که ببینید چه اتفاقی نیفتاد. خب در واقع F12 رو میگیریم ببینیم چشه. مقدار asset images سلایدر کانکر آیتم داخل اسلایدر نداره ایمیج شبه دیگه بچه ها در این عکس اول در واقع میاد و عکس دوم خیلی هم اسلایدر قشنگیه. این عکس این بزرگه. خب این باید CSS اینو دستکاری کنیم، عکسش خیلی بزرگه. آره باید CSS عکس ها رو در واقع نمیدونم، شاید اون یه دونه اینجوری بود مگه بقیه‌شون اون که. خب اینو من حالا خودم امشب درستش میکنم، چون در واقع خودم مشتری در میدونیم یه چیز جالبی نیستش که هیتش اوکی باشه. اسلایدرش این شکلی نباشه که هم زیاد بشه. هیتش اوتوه با توجه به که عکس هر چقدر هستش هیتش اوتوه. خب این عکس هم که اینجا قرار دادیم تمام شد، در اوکی میشه. بریم قسمت دومش، این قسمت که این کانتنت بود اگه اشتباه نکنم. یه H2 داریم، تایتل این هم که کپشنه بود دیگه، درسته که همشون هم اسلایدر کانتنت هم که این در واقع مقدار یک، مقدار دو دایرکشن ها اسلایدر دایرکشن هایی داریم. این از دایرکشن یک، مقدارش دایرکشن دو و مقدار دایرکشن سه. خب یه دونه شو بخوام بگم مشخصیه و همین اینجا دوباره هم فوریچ رو قرار میدید. دوباره هم مقدار اسلایدر فوریچ اینجا و اینجا به این شکل دایرکشن نمیخواد متقاطع هم بذارید درستش کنه. و خب اینجا دو تا مقدار داره، یه دونه در واقع برای تایتل هست که این میشه تایتل ما. تایتل این یکی زیریه میشه کپشن هم.
من تعریف کردم کپشن حالا شما میتونید تایتل 2 بذارید مثلا ربطی هم نداره. آیتم کپش که به ازای هر کدوم از این عکس‌ها بیاد چیزی که داره یادتونه این مقادیر رو نوشته بودیم همینا قرار بگیره. خب اینم از این مقدار. حالا من خودم اینو درستش میکنم، فردا یعنی اگه بخواد فیلم بگیریم میبینید که درست شد. پس این اسلاید رو کامل داره اوکی میشه. یه اشتباهی ما داشتیم برای این سئو بنده خدا. خب من ریکوست هوا کریت براش ننوشتم. بیام اینجا و اسم رو بزنم CLS رو یش بیاد بزنم میگه ببخشید کریت ببخشید اینم باز کریت سئو و سرو رو میگیم. خب این ریکوست رو یه دقیقه ببینیم چیه سئوش اینجا و سئو رو ببینید تو استراکچرش تایتلش 300 تاست، کیبوردش 1000 تا، دیسکریپشنش 1000 تا، آترش هم 100 تا. خب همه اینا رو بریم توی این قرار بدیم دیگه. در واقع طرف بخواد درست بکنه حواسمون باشه درست داره انجام بدیم. رو می‌کنیم تو رو و اینجا هم مقادیرش رو برید باز کنید ببینید که اشتباه نکنید و بیایید برید توی اصطلاحاً حالا من پارشالم فرانتم ادمینم پنلم بود سوم کریتش ببینید اسمشون چیا بوده. تایتل بوده، کیبوردز بوده، همینا دقیقا میدونست. تایتل مقدارش باشه ریکوایر و ماکسش هم 300 تا درسته. مقدار بعدی هستش کیبورد مقدارش ریکوایر و ماکس 1000 تا کاراکتر. یکی هم هستش دیسکریپشن و مقدار ریکوایر و مقدار ماکس 1000 تا اگه اشتباه نکنم و یکی هم هستش که آتر مقدار ریکوایر و ماکسش هم هستش 100. باز یه نگاه بندازید اینا رو 100 تا 1000 تا 1000 تا 300 تا که دقیقا درست باشه. ریکوایر هم که هست. فقط الان برید توی قسمت در واقع پنل توی این قسمت کرییت که میخواید جنریتش بکنید ایشون میشه کرییت سو در واقع ریکوست. چون عکس نداره در واقع آپدیت هم میتونید همین رو بهش بدید فرقی نمیکنه جفتشون یه جور هم بیاد همین رو چک هر جفتش اوکیه. یک دوم توی این صفحه این قسمت حواست باشه چیزا رو نذاشتی در واقع چی میگن کلاس تکست لفت و که لفت هست و تکست دنجر رو بذار و ارورا شده ارور و مقدار تایتل و مقدار اند ارور. من یه کپی میگیرم اینها رو برای کیبورد قرار میدم. اینم کیبورد و برای یکی هم میشه دیسکریپشن و برای یکی هم میشه آتر. تمام شد. الان میتونید فقط تست بگیرید چرا ببینید در واقع اجرا میشه. توی این قسمت کرییتش بیاید خالی بزنید ببینید چی میشه. بعد الان به ما ارور برمیگردون. تایتل الان بین تایتل و کیبوردز رو من توی پنل کنترلر کرییت سئو ریکوست رو قرار دادم. برای شده در واقع کرییت سئو ریکوست رو قرار دادم. الان من ارور برمیگردم یه فجر میزنم. نه نمیره ولی خب خوبیش اینه که نمیره فقط
این کرییت در واقع فرم پنل استور ارور و خب نباید نشون بدم شب یک نمیکشه. خب امروز خیلی فیلم گرفتم به هم کف کرده همه چی دیگه اصلا سوتی عادی. خب الان بزنیم میبینید که در واقع ریکوایر رو داد و اوکی دیگه همه چیش مشخص. خب به این شکل برای آپدیتش حالا میتونید به چک بکنید. حالا آپدیت اگر بزنید به طور مثال این رو خالیش بکنید ببینید که اجرا بکنه. آپدیت رو هم بزنید ببینید که باید گیر میداد چرا نداد هست رد نشد ولی چرا همش نمیگه پنل کنترلر من create server request و خب نذاشتیم تو صفحه آپدیت دیگه منم با اصلا نابغم بس خیلی که بس خرابه. خب صفحه ادیت نذاشتم مثلا و انتظار بیجا داریم مثلا از خودم دارم و میایید اینجا تایتل رو قرار میدید برای کیوردز هم در واقع مقدار همون کیوردز رو میذاریم و برای این یکی هم میذارید در واقع دیسکریپشن برای این که میذارید آتر تمام. الان در واقع اگه این رو خالی کنید بهش گیر میده دیگه این الزامیه میبینید به این شکل. پس این هم داره درست کارش رو انجام. خب اوکی اسلایدرمون همه چیش درست شد اون هم همینطور این ولی هیچ ایرادی نداریم. این رو من صبح خودم در واقع عبات رو قبل از اینکه بخوام بگیرم این رو درستش بکنم که بعد خودم رو تحلیل بدیم زشت نمیشه. اصلا نمیشه.